با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوایم با هم دیگه بریم کارت هایی درست کنیم که از سایت ها و اپلیکیشن هایی که فری تریال در اختیار ما قرار میدن رو استفاده کنیم. بعضی از سایت ها و برنامه ها مثلا اکسپرس یا بعضی از سایت های دیگه میگه اول کارت بده تا بتونی از اون خدمات استفاده بکنی، که شما میتونید اینجا یه شماره کارت مخصوص اون سایت یا اپلیکیشن پیدا کنید و اینجا بذارید و اینجا تعداد من میزنم مثلا 100 تا. اگر دوست داشتی بیشترم میتونی اینجا CVV شو انتخاب میکنی اگر داشته باشه اون شماره کارت، اگر نه رندوم برات درست میکنه. و اینجا هم تاریخ، اگر تاریخ بهتون داده بود میتونی اینجا تعیین کنیم براش، اگر نه رندوم برات انجام میده. و این دکمه رو میزنید و اینجا براتون کارت ها درست میشه. کپی میکنید و میایم بخواد سایت دوم، اینجا پیست میکنیم و اومد و اینجا استارت میزنیم. منتظر میمونیم تا برامو پیدا کنه. فعلا یه دونه پیدا کرده، کلا یه دونه پیدا کرد. داخل این همه لیست یه دونه برامو پیدا کرد. هر وقت اومدیم اینجا یه دونه جنریت دیگه زدیم، مثلا ما اینتی جنریت زدیم و اومدیم داخل این سایت، دوباره بهش بدیم لیست جدید، میبینید همونطور به این لیست اضاف میشه. یعنی شما میتونید چند بار انجام بدید همزمان که این لیستتون کامل. دوست داشتی بیشتر انجام بدید که لیست کامل پر بشه و به راحتی بتونید از اون ابزارها استفاده کنید. حالا سرویسش فری تریاله و شما میخواید به رایگان ازش استفاده کنید. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی. لایک، کامنت، ساب فراموش نشه و شیر کردن این ویدیو برای کمک کردن به بقیه است. شیر کردن این ویدیو باعث میشه که بقیه بیشتر این ویدیو رو ببینن و از این خدمات رایگان استفاده کنن. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی.